Salut à tous, ça va? Je suis Monsieur Bitgoli et c'est Ferroland.com, la langue française. Aujourd'hui, je vais enseigner des verbes pronominaux et réfléchis en français et comment on utilise ce type de verbe en français. سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام فعل‌های رفلکسیو یا عکس‌العملی یا واکنشی به فارسی میگیم به فرانسوی بهتون یاد بدم. خیلی مهم هستن چون به زودی میخوام کارهای روزمره رو بهتون ویدیوشون رو یاد بدیم و گرامرش یاد بدیم و توی صحبت استفاده کنیم. حتما باید اینا رو بدونید. خیلی راحت هستن، فقط یه فرمول ریز دارم، باید حتما پیاده کنید. الان شما با توجه به چیزایی که بهتون درس دادیم گروه اول، دوم، سوم فعل‌ها رو میدونید. لیست افعال بی‌قاعده هم توی صفحه سایت قرار دادیم، حتما دانلود کنید و حفظ کنید. فعل‌ها رو خیلی مهم هستن. میخوایم بهتون فعل‌های رفلکسیو پرونومینو رو یاد بدیم. این فعل‌ها چی هستن؟ فرقشون با فعل عادی چی هستش؟ توی زبان‌های رومانس اگر عکس‌العمل کار یا مفعول اون فعل خودتون باشید، باید از این افعال استفاده کنیم. حتما نمیتونید فعل خامو یا مصدر خامو بیارید. یه مثال میزنم بهتر متوجه شید. مثلا فعل داریم، میخواد ببینید شستن به فرانسه چی میشه. میرید سراغ دیکشنری دو سویه، حالا اگر انگلیسی بلدید میزنید واش، اگرم فارسی تو فارسی تایپ میکنید فرانسه بهتون میده. شستن لوه رو بهتون میده، لوه، طبق چیزی که توی تصویر میبینید. این لوه دو سویه است، یعنی اگر تنها بیاد چیزی رو شستن یا کسی رو شستن مثل بچه، لوه، ولی اگر ببینید زده باشه سلوه یعنی خودتو شستن، اوکی؟ یا مفعول به خودت برمیگرده. برای مثال میگم je lave la voiture، je lave les vêtements، لباس ها رو میشورم. la voiture، ماشین رو میشورم. ببین اینجا دارم میگم je lave، ولی میگم je me lave chaque jour، je me lave les mains یا mes mains et ma face، هر روز من دست و صورتمو میشورم. دست و صورت خودم باید بگم je me lave، اوکی؟ این مو صرف شده که الان بهتون میگم. پس نشانه افعال رفلکسی تو فرانسه اس او که سوه، مثل se lever، se laver، se coucher، se regarder. اینا یعنی رفلکسیوه، مفعول به خود طرف برمیگرده، کار روی خود طرف انجام شده، نه شیء خارجی یا بیرونی، اوکی؟ چند تا مثال میزنیم. مثلا میگم lever، se lever، کسی رو از خواب بیدار کردن. se lever، خودتو از خواب بیدار کردن. میگیم تو انگلیسی I get up یا I wake up. اینجا رفلکسیو تو فرانسه به خودت برمیگرده که توی ویدیو کار روزمره ببینید دقیقاً کاربرداشو خواهید دید. یا میگیم regarder، نگاه کردن، حالا regarder la télé، تلویزیون میتونه باشه، هر چیزی. ولی میگی se regarder یعنی خودتو تو آینه دیدن. چجوری صرفش کنیم تو فاعلا؟ این پرونومایی که بهتون میگن یا پروناون هایی که بهتون میگن پشت فعل باید بذارید صرف کنید. اینجا هم با قاعده بی قاعده داره اکثرشون به ای آر ختم میشه، به راحتی مثل گروه اول صرف میکنید. پشتش این پروناون ها رو میذارید یا پرونوما رو میذارید. مو، تو، سو، نو، وو، سو. تو تصویر ببینید مو، تو، سو، نو، وو، سو. انگار بگید جو، مو به اضافه فعل. لوه رو میریم شستن، جو مو لو. اول بدون این پروناونا صرف کنید. تو کلاسمون ما اینجا تو آموزشگاه فراست نوین اینجوری به بچه‌ها میگیم. نگاه به پروناونا نکنید، یه بار عادی صرف کنید. لوه گروه اول دیگه. je lave، tu laves، il lave، elle lave، nous lavons، vous lavez، il lave، elle lave. حالا این پروناونا رو بذارید. خودمو شستم، او خودشو شست. je me lave، tu te laves، il se lave، elle se lave، nous nous lavons، vous vous lavez، il se lave، elle se lave. اینجا مو، تو، سو، نو، وو، سو داره نشون میده چه کسی داره چه کاری رو انجام میده. یه بار دیگه je me lave، tu te laves، il se lave، elle se lave، nous nous lavons، vous vous lavez، il se lave، elle se lave. یا فعل se regarder، خودمو تو آینه میبینم. je me regarde، تو خودتو تو آینه میبینی. tu te regardes. او، il se regarde، elle se regarde. ما خودمون رو تو آینه میبینیم. nous nous regardons، دو تا نو. nous nous regardons،
نمیتونید حذف کنید. دقیقاً باید تکرار کنید. vous regardez، شما خودتون رو میبینید. آنها ils se regardent، elle se regarde. Merci, au revoir.